چطور نامی که 2500 سال قدمت دارد را فراموش کرده اید؟ اسم واقعی دریای خزر دریای کاسپین است. چرا نام قاتلان نیاکانمان را زنده نگه داشتیم؟ خزرها قومی مهاجم بودند که سالها از سمت شمال شرق به ایران میتاختند و غارت میکردند. برای همین ایرانیان دیوار گرگان را ساختند تا خزرها نیایند. اما در خواب هم نمیدیدند نوادگانشان نام همان دشمنان قوم غارتگر را روی زیباترین دریای شمالمان بگذارند. قوم دلاور کاسپی ساکنان اصیل گیلان و مازندران بودند که در ارتش هخامنشیان برای این آب و خاک شمشیر زدند. قزوین نام عربی شده کاسپین است. جهان سالهاست آنجا را به دریای کاسپین میشناسد. پس چرا ما میگوییم خزر؟ بیایید نگذاریم نام دشمن جایگزین نام صاحبان اصلی خانه شود. پس به اشتراک گذاشتن این پست یک وظیفه ملی است.